خب رکورد داره میکنه، رکوردینگ. خب با جناب مصداقی هستم امروز. بالاخره بعد از کلی اذیت و آزار تصمیم گرفتن با من صحبت کنن. خوبید آقای مصداقی؟ متشکرم، بفرمایید. آره حسابی هم حساب کردین، قرار شد میزان پیلی کنید وقتی میخوایم بیایم با من این گفتگو رو داشته باشیم. کردید؟ ظاهرا شما جمعه کردید دیگه. آره دیگه، ما قرتی هستیم آقای مصداقی، چیکار کنیم؟ منم یادتون نمیاد پس. من همچه حافظه خوبی ندارم. چرا؟ اتفاقا حافظتون خیلی خوبه، خیلی خوبه. یعنی من که سن نمیدونم خواهر کوچیک‌ترتون یا دخترتون هستم، این نمره ها و این اعداد و ارقامی که میگید میگم واو چطوری میتونید. صبح با جناب مصداقی صحبت میکردیم، بعد چی شد؟ گفتن که متولد چه سالی هستی؟ گفتم من دهه 60 ام. گفتن چه سالی؟ گفتم میلادی هم. گفتم سریع شمسیش کردن در عرض 20 ثانیه. بعد گفتن من اون موقع زندان بودم. چیکار میکردید زندان؟ یکم برامون تعریف کنید. دهه 60 تو زندان. معلومه من دهه 60 زندان بودم. یه سوال اون موقع که به دنیا آمدی گفتم که چه موقع بود؟ گفتی 6 فروردین بود بعدا. آره من 6 عید. آره 6 فروردین 1366 درسته؟ 67. 67. یکم حالا تو همون مایا دیگه گفتی 87. گفتی 88 یعنی نه نه 80 یکم سنمو کم کردم. خب یعنی مثل همه خانوما دیگه. 85 میشه سال 64 درسته؟ آفرین. 6 فروردین 64. فروردین سال 1364. کار می‌کردید 64 تو زندان؟ 6 فروردین دقیقاً چی کار می‌کردید؟ بند 1 واحد 3 زندان قزلحصار بودم. چه جالب. خوب یادمه داشتم اون موقع چی کار میکردم. اتاق 21 بودم. اتاق 22 بودم. خب من بیمارستان شفای شیراز بودم. بیمارستان شفای شیراز. من اتاق به دنیا آمده بودم. 4 کیلو. بله. و اون موقع شرایط خوبی بود. اون موقع شرایط خوبی بود توی زندان نسبتاً. یعنی بعداً بدتر شد یا قبلش بدتر بود؟ قبلش خیلی بدتر بود. اون موقع داشت زندان یه دوره میرفت که وضعیت نسبت به قبل مناسب تری داشت. ولی خب خیلی بودش هنوز که این حکمای اعدامو میداد؟ خلخالی اصلا تو دوره ما نبود. خلخالی اسمش بعد در رفته. بله خلخالی اسمش بعد در رفته که خیلی حکم اعدام داد. البته خلخالی بعد از انقلاب خب نقش خیلی مهمی داشت. فقط هم خلخالی نبود، ولی کن بعد از او کسای دیگه اومدن که خیلی بیشتر از او، خیلی بیرحمانه تر از او حکم میدادن. یکیش همین محمدی گیلانی بود که فکر کرد، یکیش همین نیری بود یا نیری و خیلی دیگه که حالا تو اون سالها حاکم شهر بودن، چه تو تهران چه تو شهرستان ها، و اونا خیلی بی‌رحم‌تر از خلخالی بودن که دلرحم‌تر نبودن. بنابراین یه سیستمه، این میدونید یه سیستمیه که جنایتکار تولید میکنه، این میره کنار یکی دیگه میاد، بعد میگی که صد رحمت به کفندوست قبلی. آقای مصداقی اینو میخواستم ازتون بپرسم. همین الان که ازتون میپرسم سریع همون اولین چیزی که به ذهنتون میاد بگید. ماندگارترین اتفاق، رویداد یا خاطره که از زندان دارین که همین الان به فکرتون رسید؟ میدونم زیادن، ولی اونی که از همه جالبتر یا ماندگار همیشه تو ذهنتون میمونه کدومه؟ آخه لزوما جالبه که تو ذهن آدم نمیمونه، خیلی وقایع خب اونو بگید. ناجورم تو ذهن آدم میمونه، میدونید. من خب وقایع زیادی دیدم، بیشتر ناگوار در زندان که در ذهنم باقی مونده. خب منو بالا سر جنازه بردن، منو بردن جنازه تو سطلاشخان نشونم دادن. اینا همه، یا من تو زندان از همه ناگوارتر یا یکی از ناگوارترین صحنه من در پشت اتاق شکنجه نیمه شب بدونی که خودم بدونم، تازه چشم یه کمی خواب رفته بود،
که دیدم یه نفر بغلم خوابید، حس کردم خوابید، یادم نیست. بعد یهو دیدم که زمین زیر پام به لرزه در اومده. از خواب پریدم دیدم داره خرخر میکنه و عقب عقب میره سرش. فکر کردم که سر گرفتتش، ولی بعد متوجه شدم که سیانور خورده نیمه شب، چون دیدم پاهاش تا زانو توی پلاستیک بود، یعنی شکنجه شده بود، تو پلاستیک بود، باندپیچی شده بود. میگم پلاستیک بود، تو باندپیچی شده. بله. بعد من گرفتم خوابیدم، چون دیدم که اون طرف چند تا پاسدار و چند تا از این توابایی که تو شعبات بازجویی همکاری میکردن، دیدم که اون طرف به فاصله مثلا شاید 20 متری ما پشت دور یه میز نشستن. من احساس کردم که او نمیخواد دیگه شکنجه بشه، و همین دلیل من به بغل خوابیدم که اونا نبیننش و تو این فشار بودم که هرچه زودتر تموم کنه. اونا متوجه شدن و اومدن منو با لغت زدن. منم یه جوری بلند شدم که انگار که نمیدونم از خواب پریدم. خلاصه اونا انداختنش توی پتو و بودن سیانور خورده، انداختنش تو پتو بردنش بهداری. بعد توی آیفون شنیدم که جون خودش از دست داده. یه صحنه بود که خب من بدونی که خودم بخوام مجبور شدم با او همراهی کنم. اونم کسی که میخواد خودکشی کنه، اونم به اون طرز فجی. اینه که صحنه‌های زیاد ندیدم. یکی از نزدیکترین دوستانم توی خرداد، همون موقعی که شما به دنیا اومدی، 25 روز بعدش، یکی از عزیزترین کسان من در زندان که دانشجوی دندان پزشکی بود، سنتور خوب میزد، بسیار بچه باهوشی بود، حکمش تموم شده بود، میگفتیم ملی کشه، و خودش رو در توالت نشسته دار زد. اینا یه بار تو لایوتون شنیدم، بگید. از یه جایی که یه توالت دیدی سیفون کوچیکی هست به دیوار قدیما، تقریبا یه متر فاصله با زمین، از اونجا خودش دار زده بود نشسته. و خب خیلی هم من باش صمیمی بودم، فیروز الوندی. اینه که این صحنه‌هایی که خب تو ذهنم مونده. آره خب هیچ کدوم از این صحنه‌های فجیع باعث نمیشه که آدم امیدشو به زندگی از دست بده، یا اینکه بخواد همیشه به صحنه‌های فجیع یا زشت فکر کنه. در زندگی همینه. مبارزه هم این صحنه‌ها رو داره، و اون چی که مهمه اینه که ما از این فرصتی که داریم برای زندگی بتونیم استفاده کنیم، چون این فرصت دیگه به دست نمیاد. من هیچ اعتقادی به اون دنیا و دنیای پس از مرگ ندارم، و همین دلیله که فکر میکنم هرچه هست همینجاست و باید دم رو غنیمت شمرد. هرچند ممکنه گاه زشت گاه زیبا باشه، ولی باید از همه اینا درس بگیریم و از همه اینا تجربه بیاندازیم برای اینکه بتونیم از لحظاتمون بهتر و بیشتر استفاده کنیم و لذت ببریم. لذت هم هر کسی یه جور معنیش میکنه. من نمیخوام برای کسی لذت رو معنی کنم. همه میدونن یا نگاهشون به لذت متفاوته، ولی لذته. خب شما این چیزایی که میگید خب تو روانشناسی دیگه میدونید تراماست، یعنی الان شما احتمالاً PTSD رو دارید. البته من نمیتونم تشخیص بدم، ولی چجوری باهاش سر میکنید تو زندگی؟ یعنی همیشه تراما با آدم میمونه دیگه. تراما چیزیه که در درون آدم اتفاق میفته، نه چیزی که از بیرونه. چجوری زندگی میکنی؟ یعنی شده یه دفعه عصبانی بشید از کوره در بیاد؟ البته آره، با اون آقای چیز بود چهارشنبه ها خیلی اذیتش میکردین، معلوم بود قشنگ ترامای میزد بیرون. نه من اتفاقا نه، اون بخاطر اون نیست. من اساسا شوخی میکنم، ولی چجوری باهاش؟ من اساسا من هیچ موقع کابوس نمیبینم. اینو بگم به ندرت در زندگیم کابوس دیدم. یه بار که یه کابوسی دیدم که از خواب پریدم
و خیس عرق شده بودم این بود که خواب دیدم از منو میگن تو دیپلم نداری، دوباره بایستی بیای امتحان نهایی بدی. حالا این فرمولای فیزیک شیمی رو چجوری دوباره حفظ کنم؟ بعد اصلا هرچی هم میگفتم من دیپلم دارم اینو قبول نمی‌کردم، گفتن نباید بیا دوباره امتحان بدی. آره ولی خب نه، تو زندان قبل از کشتار 67 سه تا خواب دیدم که عیناً اتفاق افتاد. حالا اگه قبلا تعریف نکرده بودن میگفتن ایرج حتما ساخته. منتها ببینید من مثل دیو میخوابم، اینو بهتون بگم، خیلی عمیق، نه به حساسم نه به صدا حساسم، به هیچ کدوم از اینا. تو شلوغی روی یک کاناپه میخوابم و بعد برای اینکه متوجه بشید یه اتاق این طرفمه یه اتاق اون طرفمه با تخت و اینا، من روی این کاناپه میخوابم، همینجا که میبینی این اتاقتونه. بله من رو همین کاناپه میخوابم و خیلی هم عمیق میخوابم. اینه که برای اینکه من هیچ مشکلاتی که من دارم اصلا ربطی به این موضوعات نداره. من از اول شاید حتی زندان من همه خصوصیات و همه ویژگی ها رو داشتم. همه اونم که با من زندان بودن میدونن که من خیلی تفاوتی نکردم به لحاظ کیفی، خب از این بابت. و در واقع من هیچ موقع فرار نمی کنم از موضوعات، من باش زندگی میکنم. به خاطر همینم با هم دیگه کنار اومدیم. من بارها مرگو از نزدیک دیدم، از نزدیک. یه موقع اسرائیل چنگم انداخته پشت یقمو بگیره، مطمئن نتونست، در رفتم یه انگشت 60 من بهش نشون دادم. حالا اینکه یقه ما رو بگیره و کجا بگیره اون یه داستانه، ولی فعلا من هیچ از این فعلا هستین جلوام. یه سوال دیگه، میدونیم که شما مجاهد بودید یه زمانی. من میدونم. چند سال مجاهد بودید؟ از چند سالگی؟ بچه بودید دیگه، حتما خیلی جوان بودید. ببینید من ایستیتون بگم، زمانی که ما بعد از انقلاب فعالیت سیاسی میکردیم، اگه کسی مجاهد نبود بایستی تعجب میکردیم، اگه کسی چپ نبود باید تعجب میکردیم، وگرنه باید رژیمی میبودی. دو تا انتخاب بیشتر نبود، یا مجاهدین یا مارکسیست یا یکی از گروه‌های مارکسیستی. خب وگرنه غیر از این رژیمی بودی. هیچ گزینه دیگه ای هم تو جامعه وجود نداشت. ملی مذهبی که اصلا با رژیم بود. خب و جبهه ملی و اینا هم که اساسا ما جوونا آبمون با اینا توی جوب نمیرفت، تازه اونا هم بخششون تو رژیم بودن. بعد ما در پس از انقلاب تمام نسل ما اگر مجاهد نمیشد یا اگر مارکسیست نمیشد باید سوال میکردی چرا موقع شما نشدی؟ لابد داشتی با رژیم میرفتی دیگه. یعنی این بود. و منم خب همینطوری، چون مجاهدین از همه جریانات سیاسی دیگه ایران اون موقع فعالتر بودن، متشکلتر بودن. شما با شرایط امروز نمیتونی مقایسه کنی. مثلا تو قالب مدارس مجاهدین حضور داشتن و صبح ورزش صبحگاهی داشتی، دیسیپلین، و حتی توی محلات، توی پارک‌ها مثلا جمعه ها مجاهدین بودن که میرفتن کوه، تیمای مجاهدین که همه کوه بودن. خب و اون موقع شما تو یک فضایی بودید و بعد مقابله بود با رژیم، هم ما هنوز درگیری بودیم. اینه که در اون موقع خب این یه گزینه بود که پیش روی ما بود و خب بعدش هم که به همین رابطه دستگیر شده. حالا یه سوال، من چیزی که شنیدم شماها همه از یعنی مجاهدا و فدایان خلق همه از جبهه ملی انشاب کردن، درسته؟ اون چریکایی که سکولار بودن همون خلق اکثریت و اقلیت می شدن، اونایی که عقاید مذهبی داشتن اون چریکا مجاهد. آیا شما عقاید مذهبی هم داشتید یا به خاطر این دیسیپلینی که میگین بیشتر جذبشون بود؟ حالا من ایسی بگم، اون موقع اونا هم سکولار نبودن،
میدونی اون موقع شد چریکای فدایی خلق یه جریان تشکیل شد، یه جریان مجاهدین تشکیل شد که حالا داستانشو من نمیخوام خیلی بازش کنم. منتهای مطلب خود مارکسیسم هم در ایران نوعی مذهب بود، میدونی، و اساساً به خصوص مارکسیست های ایرانی که تقریبا میتونم بگم آغشته به شیعیسم هم بودن و اساساً خود فدایی خلق یعنی نوعی شیعه و عاشورا، خب، و اینکه شما جان میدید برای اینکه یه راهی باز بشه، اینا خودش تفکرات شیعیه و خب اون موقع با رنگ و لعاب مارکسیستی بود به نظر من. و البته کسایی که وارد مجاهدین میشدن لزوماً مذهب اونا رو وارد مجاهدین نمیکرد. البته دو تا بخش بود، یکی که مذهبی بودن وارد میشدن، یکی هم که نه، همین جاذبه های مجاهدین که یک نیروی جوان، نیروی مخالف، نیروی متشکل خیری‌ها رو همراه خودش میکرد. منتها بعدن که وارد این جریانات میشدید رنگ و بوی اونا رو میگرفتید، یعنی میتونستی مذهبی بشی، میتونستی در واقع به نوعی خودت رو ایدئولوژیک هم ببینی در اونا، فقط سیاسی نبینی. میدونید اینا بود. بله. و مذهبی شدید؟ من در یک بله ببینید در یک برهه‌ای بله، به خاطری که میخواستی مبارزه کنی و میخواستی که این مبارزت رو به نوعی تعریف شده ببینی. جدای از این که من اون موقعی هم که مذهبی شده بودم مذهبی بود که خودم ساخته بودم، یعنی چه که من برای خودم ساخته بودم خیلی با امروزم فرق نمی‌کرد. من هیچ موقع به معاد اعتقاد نداشتم، اینو بهتون بگم، هیچ موقع به معاد اعتقاد نداشتم و یک دنیایی برای خودم ساخته بودم، یعنی بهشت و جهنم دیگه، برای گلای بهشت جهنم و نه اصلا دنیای پس از این. یه حسی که داشتم این بود که خب حالا آدم وقتی میمیره مثلا نوعی معاد رو به این شکل میدیدم، وقتی آدم میمیره تو یه دوره‌ای چه بسا خاک میشی، بعد میری گیاه میشی، بعد دوباره در میای، بعد نمیدونم گل میشی، یه همچین داستانایی برای خودم میساختم، به خصوص در زندان. چون من مدتهای زیادی خب انفرادی بودم، توی شرایط بدی بودم، هم تحت فشار بودم به لحاظ خود سلول انفرادی و هم جیره‌ای که لاجوردی برام گذاشته بود که میومدن میزدنم، تو قبر بودم. اون خیلی بده. به همین دلیل من اون موقع خب این چیزا زیاد قوی تر میشه برای اینکه بتونی بمونی، برای اینکه بتونی مقابله کنی. و اون داستانایی که خودم میساختم در ذهنم و البته از بچگی من در یک خانواده‌ای بزرگ شده بودم که گرایشات مذهبی داشتم. پدرم به هیچ وجه، مادرم چرا؟ محجبه بودن؟ مادرم نه. محجبه. بعضی جاها چرا؟ مثلا جلسات قرآن میرفت، در بعضی جاها ولی غالبا نه. ولی خب مادر بزرگ مادرم که من پیش اونا بزرگ شدم و اونا مذهبی بودن. من حتی وقتی میخواستم بخوابوننم تماما با داستانهای وحشتناک مذهبی منو میخوابوندن و داستانهایی که مادر بزرگم تعریف میکردن و حتی بخشش مربوط بود به فشار شب اول قبر. حتما وقتی به منو دو قزل حساب به قبر بردن و اونجا صحبت‌های اینها رو میشنیدم و مقامات رژیم رو و اون داستان رو توی کتابی دارم، دوزخ روی زمین، تمام داستان‌هایی که مادر بزرگم برام تعریف کرده بود به یادم میومد و اتفاقا میدیدم بعدها متوجه شدم مادر بزرگم اینو از رو روایات مذهبی تعریف میکرده و مو به مو عین اونها بود. من برام خیلی عجیب بود چجوری اینها رو برای ما تعریف میکرد و اینی که چرا در یه برهه‌ای اینجوری بود. ولی وقتی که اومدم خارج از کشور و خب من مذهب خمینی که قبول نداشتم، مذهب رسمی اسلامی که در جامعه بود که قبول نداشتم، مذهب شریعتی رو هم قبول نداشتم، مذهب ملی مذهبی ها رو هم قبول نداشتم. یه چیزی در ارتباط با مجاهدین ما شنیده بودیم و یه چیزی خودم ساخته بودم، اینا قاطی هم شده بود یه مذهب. اومدم خارج کشور مجاهدین رو دیدم، از هرچی مذهب فراری شدم.
همون سوال جالبم اینه، آیا یه اتفاق خاصی افتاد که شما مثلا گفتین دیگه تمومه، من نمیخوام عضو مجاهده باشم و اون نفرتش گرفت، یا خیلی کم بود، یا مثلا یه چیزی که خیلی رفت روی اعصابتون و خیلی بدتون اومد از اونا چی بود؟ بله ببینید من میگم وقتی آدم خارج با مجاهدین و بالاترین مسئولای مجاهدین از نزدیک دیگه دمخور شدن و قبلا اینجوری نبود، چنین امکانی نبود، حالا آدم از نزدیک دمخور شدن. خب میگن هرچی بیشتر آدم نزدیک میشه بیشتر دور میشه. خب و میفهمه که چقدر سرابه و اونجا یواش یواش متوجه میشدم که هیچ تقریبا تفاوتی بین اینا با رژیم نیست، ولی کن در اون برهه باز چیزی نبود در خارج از کشورم. ملاحظه میکنی هیچی نبود، یعنی من باید یا ول میکردم میرفتم دنبال زندگی یا باید کار میکردم. خب من چون از یه 10 سال زندان بودم، از یه کشتار بیرون اومده بودم، بایستی به نوعی دادخواهی میکردم، تو پروسه دادخواهی شرکت میکردم، برای همین با مجاهدین ادامه دادم و تو سازمان‌های بین‌المللی به خصوص سازمان ملل، در ژنو، در نیویورک، کمیسیون حقوق بشر، سو کمیسیون حقوق بشر، مجمع عمومی، پارلمان اروپا، سازمان بین‌المللی کار، بعد مجالس مختلف کشورهای اروپایی. خب در طور با اینا کار میکردم و بعد خب به لحاظ ایدئولوژیک دیگه همراهشون نبودم، نه ایدئولوژیک با مجاهدین بودم و نه تو نشستهای تشکیلاتیشون شرکت میکردم، فقط سیاسی بودم. و البته اونام همیشه به من میگفتن تو کارت خیلی خوبه، زبونت بده، چون من زیر بار حرفای اونا نمیرفتم واقعیتش و زیر بار نگاه اونا هم نمیرفتم. از سال 2000 به بعد متوجه شدم که چون من همیشه به اینترنت وصل بودم، حتی تو مجاهدینم اون موقع که کسی اینترنت نداشت یا خیلی کم بود، من به اینترنت پرسرعت وصل بودم. این یکی. نکته بعدش اینه که به تمام روزنامه‌ها و نشریاتی که در ایران چاپ میشد من دسترسی داشتم. خب و برای همین همیشه من به روز بودم. بعد از این ماجرا سال 2000 احساس کردم که الان یواش یواش اینترنت داره میره تو خونه مردم. من دیگه نیازی به هیچ تشکیلاتی ندارم، هیچ چرا شما اینترنت میداد؟ من چون به خاطر کاری که میکردم تو خود مجاهدین خودشون میداد. تو اونجا من توی قسمتی بودم که دسترسی بی حد و حصر نه تنها به اینترنت بلکه به وایر خبرگزاری ها داشتم، یعنی اسوسییتد پرس، اون موقع رویترز و فرانس پرس. هر خبری که رو وایر اونا میومد بلافاصله من میگرفتم. اینه که از اون موقع رفتم پای فکر این که من خودم تنهایی میتونم، چرا باید با اینا، من که با اینا چی ندارم. و همین دلیل خاطرات زندانم رو نوشتم که قبل اول از همه که اون چی که گذشته رو برای نسل جوان یا اونایی که نبودن توضیح بدم و همین که خودم رو بتونم بشناسونم، اصلا من کیم. من کیم؟ یهو میخوای بیایی و هیچ کسی هم نمیشناست، نه شناختی از تو هست. خب من سالها کار کرده بودم تو مجامع بین‌المللی ولی شناخت بیرونی از من نبود. این بود که من یواش یواش هرچی جلوتر اومدم فاصله‌ام با مجاهدین بیشتر و بیشتر و بیشتر شد و متوجه خطرات اونها شدم و به همین دلیل 2 کتاب نوشتم، گزارش 92، گزارش 93 که اینها نزدیک 1000 صفحه است و راجع به مجاهدین و مواضع مجاهدین و فجایعی که در این سازمان اتفاق افتاده و این سازمان رو از یک گروه سیاسی، حالا صرف نظر از اینکه اعتقاداتش چیه، تبدیل کرده به یک فرقه خطرناک سیاسی که برای آینده ایران بسیار بسیار خطرناکن و امروز هم من فکر میکنم تفاوتی با رژیم ندارن. رژیم ارتجاع غالبه، اینا ارتجاع مغلوبه. این ماجرایی.
خب چه چیزی ازشون مثلا اولین چیزی که دیدید مثلا خیلی بدجور بود یا یه روایت خیلی تلخه یا مثلا یه دفعه گفتین اینا دیگه کیان؟ اولین تجربتون یادتونه؟ بذار من یک موضوعی رو بگم. اولین تجربه همون که اصلا تو ترکیه من کسب کردم از مجاهدات. میدونی که من ترکیه هم زندان بودم. ماشاءالله. من و همسرم و پسرمون که 25 روزش بود. عزیزم. همسرم سزارین کرده بود. چند ماه بستری بود و ما با یک وضعیت اسفباری از ایران خارج شدیم. خب از طریق کوه. بعد خیلی ماجرا داره که رفتیم ترکیه، بعد در ترکیه دستگیر شدیم. همسرم هم زندانی بود با پسرم که اون موقع اونا هم زندانی بودن و حالا البته من تو ترکیه اونجا کتک خوردم زیاد، ولی دیگه به اونا ما شکنجه نمیگفتیم، گفتیم به قول معروف دیگه تو وضع ما شکنجه چیز دیگه بود. اونم دلیلش هم این بود که قاچاقچی ما تو اتاق بغلی بود، بعد پولم کلی گرفته بودن، بعد من میگفتم بعد یارو میدونست مال ماست با اینی، بعد من تکسیب میکردم و هر چی میگفتن گردن نمیگرفتیم. آخر سر یه روزی من گفتم که گفت چجوری از ایران اومدی؟ گفتم که یه قاچاقچی ما رو آورده. گفت اسمش؟ گفتم حسن. یارو 2 دستی زد تو سر من، گفت همینو بگو دیگه میخوام اینجا بنویسی. بعد خلاصه حالا اسم این یه ماجرایی بود براشون، ولی خب دیگه چیزی نشد. بخاطر بعد با همون با اون قاچاقچی اون که اسمش یلماز بود، ترک بود، اون تو زندان با هم افتادیم. داستان خیلی همبندی بودید؟ آره با هم همبندی بودیم. بعد تا آزاد شدیم. حالا دیگه بعدا اون یلماز و اینا آزاد شدن. بعد و اون قاچاقچی که از ایران با برشون آمده بودیم اون آزاد بود. هر هفته میومد ملاقات، یه روز میومد ملاقات من، یه روز میرفت ملاقات همسرم به عنوان پسرخاله ما. اون از ایران با ما اومده بود، اسمش محمود بود. خلاصه اونو نگرفته بودن. خب به همین دلیل اون میتونست بیاد ما. بعد اون رفت وکیل برای ما گرفت. اوکی. اما اون یه وکیل برای ما گرفت و خب بعدن توسط همون وکیل و اینا که فعالیت کردن و اینا ما از زندان آزاد شدیم، وگرنه خواستن تحویل ایران اون بدن. داستانش خیلی مفصله و این ماجرا شد. من از همونجا متوجه بی‌مسئولیتی مجاهدین بودم و هیچ کاری نکردن برای کمک؟ نه تنها کاری نکرده بودن، حالا اونش بماند، هیچ احساس مسئولیتی نمی کنن، اون که حالا بماند. ولی جدای از اون چون مثلا اون شخصی نمیخواستم بکنم، علیرغم این وقتی اومدم خارج، یعنی اومدم سوئد که هیچ ربطی به مجاهدین نداشت و در اون شرایط من با این حال بازم تو همین زمینه‌هایی که گفتم فعالیت میکردم، باشون همکاری میکردم. نکته‌ای که بود اینه که توی این مسیر متوجه شدم که اساساً آب ما توی جوب نمیتونه بره. مثلا یه مثال بزنید. ببینید خب به لحاظ ایدئولوژیک من میدیدم اینا همون رژیمن و هیچ فرقی با رژیم نمی کنن. اعتقاداتشون، رفتارهاشون، و بماند که بعد من میدیدم اینا چقدر در رابطه با خودشون هم خطرناکن هم و بد برخورد میکنن. ببینید من یه نکته رو بهتون بگم که من هیچ موقع چنین چیزی رو در زندان فکر نمی‌کردم. اعضای مجاهدین از نظر من که باشون زندگی کردن نسبت به هم نفرت دارن و این رو توجیه تئوریک هم کردن، مبنی بر این که شما نباید با رفیقت پل داشته باشی، یعنی نباید هیچ ارتباطی داشته باشی و هر چه نفرت بیشتر داشته باشی،
یعنی که این پله رو بیشتر تخریب کردیم. صبح تا شب برای هم دارن میزنن. شاید اصلا برای خیلی عجیب باشه و اینکه تا کجا از هم دورن. برخلاف ادعاهایی که میکنن، مثلا این رفتارها رو من انسانی نمیدیدم. مثلا قبل از اینکه حالا بخوام سیاسی ببینم یا هر چیزی، چون ما تو زندان بالاخره رفتارهای بچه‌ها انسانی بود، الگو و عاطفه و روابط. این من میدیدم حتی آدما میترسیدن کنار من بشینن 2 دفعه. یعنی رفتم غذاخوری، اگه امروز کنار من نشسته بود فردا سعی میکرد که نشینه. غذاخوری کجا منظورتونه؟ خود فرانسه، پاریس. تو کمپشون بودین؟ بله یعنی تو اوبرسوواس بودم. میگم من اونجا اتاق بر خودم داشتم و اونجا کار همین حقوق بشری میکردم. وقتی میرفتم اینا به شدت میترسیدن که بگم با این چیکار داری؟ با این چیکار میکردی؟ ببینید و انقدر افراد همدیگر رو میپاییدن که من همونجا یاد توابای زندان میافتادم که دائما سعی میکردن رفتار دیگران رو رصد کنن و برن گزارش بدن. بعدن یواش یواش متوجه شدم این روابط، من که هیچ موقع عراق نبودم، هیچ موقع تو روابط درونی مجاهدین هم نبودم. بعدها دوستانم که از مجاهدین جدا شده بودن و من میدیدمشون و اینها و باشون صحبت میکردم اینا، متوجه شدم تو عراق به مراتب فاجعه آمیزتر بوده، به طوری که اینها آرزوی زندان رو میکردن. کمپ اشرف. بله آرزوی زندان رو میکردن. بعد تو به من توضیح که میدادن بودن شب که میخوابیدم دعا میکردم که تو خواب بمیرم و صبح نبینم دیگه. میدونید یعنی من احساس میکردم درست همون شبایی که من خودم پشت در شعبه بازجویی میخوابیدم، شب که میخوابیدم آرزو میکردم صبح نبینم، چون میدونستم من دارم دوباره شکنجه و بارها به فکر خودکشی افتادم در زیر بازجویی، منتها وسیله نداشتم. وگرنه انجام میدادید؟ بله من حتی به فکرم زده بود که اگر بتونم ببرم بیرون، از ماشین خودم رو پرت کنم بیرون. میدونید و اینا خب فرصت پیش نمی اومد و متاسفانه روابط درونی مجاهدین نسبت به اون چی که در زندان میدیدی به مراتب کثیف داره. چیزی که ما شنیدیم خیلی هم از نظر جنسی و نسبت به خانوما هم خیلی کثیفن، خیلی بیمارگونه است تفکراتشون. نه یه چیزی من بهتون بگم، هیچ رابطه بین زن و مرد وجود نداره. نه برای مسعود مثلا مریم نمیدونم اونایی شمشی. بله ببینید در ارتباط با مسعود رجوی یه ماجرای ویژه‌ایه. خب تو مجاهدین فقط محرومیته و این محرومیت ها عقده های عجیب و غریبی رو ایجاد کرده. خب و چه تو مردا چه تو زنا. ولی مسعود رجوی نه، اون ماجرای خودشو متفاوت میبینه. وقتی که رفت زن مهدی ابریشمچی یعنی همین مریم قجر ازدان رو باهاش ازدواج کرد، داستان زینب دختر عمه پیغمبر رو وسط کشید و چون زینب همسر پسرخونده پیغمبر بود زید و پیغمبر اینو دید و خوشش اومد، یعنی خیلی زیبایی زیادی داشت زینب و بعد زینب از پسرخونده پیغمبر جدا شد و با پیغمبر ازدواج کرد. برای این یه آیه اومد گفت آقا اشکال نداره با پسرخوندتون ازدواج کنی، با زن پسرخوندتون برای زنگا آیه می اومده.
بله سر به زنگ آیه می اومد. بله اتفاقا اینو یه جا عایشه میگه، عایشه راجع به پیغمبر میگه خدا چقدر پیغمبر رو دوستش داره، برای که هر چی کارش گیر میکنه یه آیه برش میاد. این اتفاقا عایشه میگه، چون آدم خیلی عایشه آدم فهمیده و آدم زبون دراز بود و اینو رجبی اون موقع باب کرد و بعد اومد گفت من استثناءم. گفت این ازدواج و طلاقی هم که در مجاهدین صورت گرفته این استثناست، دیگه تکرار نمیشود. اینا همش دروغ و دغل بود. بعدها چون میدونید خب پیغمبر در اسلام 4 تا زن شما میتونید داشته باشید، خب ولی پیغمبر بیش از 10 تا داشت، یعنی باز استثناء بود. ملاحظه میکنید؟ و رجبی از همین استفاده کرد و بعد هم اومد مطرح کرد که به مردها اول شما این زنان عالم رو باید در ذهن خود طلاق بدهید. بعد اومد این زنای مجاهد رو گفت همتون زنای مسعودید. برای اینکه چی زن مسعودید؟ حالا چرا منت هم میذاشت سرشون؟ برای اینکه ذهنتون نسبت به مردای دیگه بسته شه. خب شما مثلا وقتی زن یکی باشید یعنی اینکه دیگه شوهرتون اینه دیگه ذهنتون رو زنای دیگه، روی مردای دیگه بسته است. این حربش بود و به همین دلیل مریم رجبی اومد و در مراسم رقص رهایی و در واقع بعداً هم مراسم ازدواجی که مریم رجبی خودش دو دست میذاشت و اینا رو اومدن گفتن، همش میگفتن هم ردیف در مجاهدین میگفتن هم ردیف مسئول اول مریم رجبی بود. بعد این هم ردیف یعنی چی؟ یعنی هوو دیگه، یعنی برای که خود زن اولم زن دوم زن سوم همه میشن هم ردیف، میشن همه همسر دیگه. نمیگفتن بودن هم ردیف ولی یعنی همسر، یعنی هوو. و مریم رجبی هم براشون کلاس میذاشت که آقا با هم هوو بازی ندارین، گیس و گیس کشی ندارین، یعنی نباید نسبت به هم حسادت کنید، گیس کشی کنید، نمیدونم اون داستانهایی که هووها دارن، بلکه ولی خب در هر صورت این ماجرا بود دیگه. خب الان تو کمپ آلبانی هستن، یعنی چیز رابطه جنسی اینا نباید داشته باشن یا ازدواج؟ داستانش چیه؟ هیچی نیست. واو. و البته روابط بیمارگونه دیگه وجود داره حتما و متاسفانه زمانی که رفتن آلبانی تا مدت‌ها این مرداشون حتی پول میدادن میرفتن اونجا فاحشه خونه. داستان هایی داشت. این میگم روابط خیلی کثیفی رو ایجاد کردن و این روابط فرقه گونه است و بسیار خطرناک. و الان هم که خب حالا دیگه به لحاظ سیاسی هم اینا به شدت فاسدن و الان هم که خب در دشمنی با شاهزاده رضا پهلوی با هر کسی میسازن. همینو میخواستم بگم، هر کسی که راجع به شاهزاده یه چند تا خط هست، یه چند تا لاین هست که خیلی مثلا تو فضای اکس و سوشال میدیا دیدید که هر چیزی از دهن مجاهدا میاد بیرون، چپه هم میگه، اون کرد تجزیه طلب هم میگه، یعنی خیلی با هم هماهنگ شدن. داستان چیه؟ دقیقاً همینطوره. ببینید همه اینا از گور مسعود رجبی برمیخیزه. زنده است؟ بله. و او یک ضدیت هیستریک و بیمارگونه داره. خب و از اون جایی که احساس میکنه هیچ شانسی در ایران و آینده نداره و از اون جایی که فکر میکنه اگه الان تغییر تحولی صورت بگیره شاهزاده رضا پهلوی نیروی جایگزینه، کاری میکنه که این تغییر صورت نگیره. این کاری میکنه ها، هر دشمنی میکنه. ما اینو چون میگه میشه به نفع شاهزاده رضا پهلوی و به ضرر ما. اتفاقا توی دادگاه حمید نوری هم اینجوری بود، چون ما حمید نوری رو به دام انداخته بودیم، ما دادگاه رو تشکیل داده بودیم. مسعود رجبی ظاهرا شما نگاه کنید بیشتری کسایی که کشته شدن همه مجاهد بودن دیگه. بعد برای عده غیر قابل فهم بود چجوری مسعود رجبی دشمن دادگاه حمید نوریه. ببینید برای چی میگفت؟ برای این که ته این ماجرا به ضرر ماست، به نفع ایرج مصداقی و رفقاشه. به همین دلیل دشمن دادگاه حمید نوری بود. تمام تلاششو کرد. خیلی اصلا متوجه نبودن.
ببینید دادستان‌های سوئدی اصلا براشون عجیب بود مگه میشه در اولین بار در تاریخ معاصر، در تاریخ اصلا معاصر نه، در تاریخ چه میدونم حقوق از آدم ابوالبشر تا حالا نبوده. حالا اولا که دادستان اینجوری نبوده، ولی نبوده که شاکی یا بخشی از شاکی‌ها مخالف کیفرخواست دادستان باشن. اصلا همچین چیزی که تاریخ اتفاق نیفتاده، ولی بود. برای همین اصلا دادستان ها اصلا براشون عجیب بود. وکلای ما تا حالا با همچین چیزی روبرو نبودن. قبلا که من بهشون میگفتم به وکلامون، فکر میکردم من چون ضد رجویه‌ام شاید مثلا یه خورده داغش میکنم، تنگش میکنم یا یه خورده اغراق میکنم. بعد خودشون متوجه شده بودن. شما نمیدونید دادستان ها چه نفرتی داشتن، چون متوجه شده بودن و نوع برخورد اینا رو میدیدن و تو برخورد سوئدی اینا رو نمیپذیرفتن. ملاحظه میکنید تمام کسایی که میخواستن از طرف مجاهدین بیان تو دادگاه شهادت بدن، اول بایستی یکی میزدن تو سر خودشون که من خائنم زنده موندم. ملاحظه میکنید؟ و اساسا حتی زندان و تاریخ زندان هم وارونه میکردن که رجوی خوشش بیاد. حالا در هر صورت کاری به اینا ندارم. امروز به همین دلیل دشمن شاهزاده رضا پهلوی و در خدمت رژیم و دقیقاً و هر کاری بتونن انجام میدن علیه ایشون. ببینید تو دادگاه حمید نوری وکیل خود حمید نوری داد میزد میگفت من 3 تا وکیل دارم، 2 تا وکیل خودم، یکی هم وکیل مجاهدین. این که صداش هم وجود داره دیگه، اینا نیست که من خودم ساخته باشم. حالا اون چرا میمد لو میداد؟ بله حالا اون چرا میومد میگفت وکیل مجاهدا با منه؟ آخه برای اینکه بود اون میدید. خب برای اینکه طرف همش علیه دادستان بود، اونم ابراز خوشحالی میکرد حمید نوری. بعضی موقعا مسخره‌ش هم میکرد. اسمش کنت لوئیس بود. حمید نوری داد میزد میگفت کنت لوئیس برو یه دونه چلو کباب به حساب من بخور. میگفت خدای من. حالا خیلی ها امروز آدمای تحصیل کرده ها مثلا از قدیم مجاهد بوده، اومده بیرون، ایران نبوده، تحصیلات آکادمیک و هنوز با مجاهدا هستن ولی نمیگن، یعنی مخفیانه. داستان چیه؟ یعنی خیلی ها فکر میکنن مجاهدا تموم شدن ولی نشدن. حالا بذار من قبل از اینکه اینو بگم یه توضیح هم بدم. وکیل همین فرقه رجوی کنت لوئیس که آدمی است قبلا تروتسکیست بوده و امریکایی الاصل در سوئد اومده و آدمی فوق العاده بی پرنسیپ و بی شخصیت، آدمی به غایت بی پرنسیپ بی شخصیت. و این آدم جزو کسانی است که علیه سفر شاهزاده رضا پهلوی به سوئد بیانیه امضا کرده بود. یعنی انقدر فوق العاده آدم پلیدیه. خب این وکیلش. اینو گفته باشم. نکته بعدیش اینه که ببینید مجاهدین در آینده ایران هیچ شانسی ندارن، ولی این به اون مفهوم نیست که ما متوجه خطرات اینها نباشیم و ضرراتی که اینها میتونن به وجود بیارن نباشیم. ببینید امروز بیشتر حالت یک فرقه‌ای رو داره که تو خودش میلوله. شما اگر نگاه کنید در همین خارج از کشور، من اونایی که میشناسم، ببینید قدرت جذبشون بسیار بسیار پایینه. همه اونایی که در مجاهدین فعالن یا هوادارشون هستن کسایی هستن که از دهه‌های قبل بودن. ممکنه یه بچهش یا خواهرزادش هم همراه کرده باشه. خب ولی شما میانگین سنی اونا رو ببینید بسیار بالاست و مثل جریان شاهزاده رضا پهلوی نیست. ببینید جریان شاهزاده رضا پهلوی غالبا تو جووناست. آره. غالبا جوونا. من خودم دارم میبینم دیگه، خودم هم دارم تو این برنامه ها میرم و دارم میبینم. ما چنین ترکیبی رو تو چپ هام نمیبینیم. چپ هام قدرت جذب ندارن. تنها جریانی که قدرت جذب داره شاهزاده رضا پهلوی است
ببینید و این افول این نیروهاست. من چون قبل از انقلاب در خارج از کشور در امریکا بودم، خب من میدیدم تمام کسانی که در کنفدراسیون فعال بودن یا علیه شاه فعال بودن جوان بودن، دانشجو بودن. ببینید من یادمه توی کنفدراسیون اونجایی که بنده فعالیت میکردم یک آقای بود در همون سندیگو، هوشنگ قشقایی که فوت کرده الان. هوشنگ قشقایی برادر بهمن قشقایی بود که تو قائله فارس به قول معروف اونو اعدام کردن دهه 40. بعد اون موقع میگفتن از همون موقع یعنی مثلا میشد 14 سال این هوشنگ قشقایی در امریکا میگفتن در تبعید که نبود ولی خب یعنی امریکا زندگی میکرد، همسر امریکایی داشت و اینا. مثلا این برای ما عجیب بود، مثلا 6-7 سالش بود، 37-8 سالش بود. این خیلی پیر بود. خب یعنی ما به ندرت کسی رو میداشتیم همسن ایشون، به ندرت میداشتیم. در امریکا رو دارم عرض میکنم اونجایی که حالا تو اروپا و اینا شاید کسانی هم مثلا پیدا میشدن که 1-2-3 سال بیشتر یا مثلا کمتر سن میداشتن. خب ولی تو همین رنج بود. بقیه که همه زیر 25 سال بودیم بیشتر. الان نگاه بکنید این جریانات گروه‌های سیاسی و میبینید که چقدر سنشون بالاست. ببینید رهبران گروه‌های سیاسی در سال 57 دور و بر 30 ساله بودن. 30 سال. ببینید مسعود رجبی 30 سالش بود. شما چند سالتون بود وقتی وارد گروه مجاهده شدید؟ من 20 خورده ای؟ من 18-19 سالم بود. خیلی سابقتون. از بچگی تو سیاست بودید پس. بله. ولی میخوام اینو بگم من تو امریکا که بودم زیر سن فعالیت میکردم. زیر سن بودم. منتها میخوام همین عرض کنم که در فضای سیاسی اون روزها اون موقعی که من زندان رفتم من 21 سالم بود. برای یه عده‌ای برادر بزرگتر نبودم، مثل پدر بودم. میدونید؟ مثلا بچه‌ها رو میگرفتن. 13-14 سالش بود، 13 سال. و فاصله 8 سال توی اون موقع خیلی زیاده. مثل الان نیست که من 60 سالمه شما 70 سالته، مثلا اون یکی 50 سالشه. شما 60 سالتونه من 70 سالمه. مثلا کلی میگم. ببین منظورم اینه که این 10 ساله نشون نمیده، حتی 20 سالم نشون نمیده، ولی اونجا 8 سال مثل پدر و فرزند بود. و مجبور بودی که یه همچین رابطه هایی رو آدم حفظ بکنه. و خب یه بچه های زیادی بودن، باید بچه ها رو هم آدم جمع جور میکرد. اینه که خب فکر کنید برای یه بچه چقدر سخته که اون شرایط زندان رو تحمل کنه. و چند سالتون بود رفتید زندان؟ 31. از من کوچیک‌تر بودید. 21 سالم بود و من از زندانم که در اومدم از شما کوچیک‌تر بودم. 21 سال یا 31؟ 21. 21؟ بله. من 21 سالم بود. بعد موقعی که از زندان، بعد من زمانی که از مجاهدین جدا شدم تقریبا همسن شما بودم. پس خیلی وقته. بله. بعد یه چیز دیگه هم میخواستم بپرسم. وقتی باتون صحبت کردم گفتین که میخوام برم روی کتاب حافظم کار کنم، 3000 صفحه هست. تو لایواتون هم دیدم خیلی از حافظ میگید، اطلاعاتتون هم خیلی خوبه درباره حافظ. چی شد به حافظ علاقه من شدید؟ کی بود؟ خب من دیدم شما شیرازی هستی، من رفتم به حافظ علاقه من شدم. نه دوستام شیرازی هست زیاد. دوست شیرازی هم دارید به جز من؟ تا دلتون بخواد. ببینید حالا یه نکته‌شی بود که من 37 ساله خب که روی حافظ کار میکنم و خیلی مطمئنم. توی زندان یه کسی بود به نام آقای هوشنگ امجدی و من پیش ایشون حافظ خوندم. ایشون
اهل سنقر کلیایی بود. تو فارسی یه موقع شنیدی میگن حسین قلی خانی حلش کن؟ شنیدی؟ نه هر موقع یه مش چیز پیش میاد میگن آقا حسین قلی خانی حلش کن. خب شیرازی ها میگن؟ نه تو تهران، تهران میگن. اصلا تو ایران تو ایران یه ضرب المثله اصلا. نه یا یک اصطلاحی که میگن حسین قلی خانی، یعنی بدون قاعده و قانون بزن بره. سر و تهشو هم بیار. بدون قاعده و قانون بزن بره. یعنی حسین قلی خانی، این حسین قلی خانی پدر بزرگ ایشون بوده، همین آقای هوشنگ امجدی که من پیشش محافظ بودم. حسین قلی خان فرماندار تهران بوده. اون موقع قانون که نبوده که هر مشکلی که ایجاد میشد ایشون با علم خودش میگفت مثلا اینجوری، مثلا اگر میخواستن یکی رو گرون فروشا رو مجازات کنن، قانون که نبود که میگفتن مثلا حسین قلی خانی رده ماست یارو رو میگرفتن، ماست رو میریختن توی آتش میبستن، بعد میگفتن ماستشو کیسه کرده. خب ببینید، یا مثلا یهو میدیدی خمیرگی رو اگه نون فلان میکرد مینداختنش تو خمیر. خب یک همچین ماجراهایی بود. برای همین میگن که میگفتن حسین قلی خانی. حالا این پدر بزرگ آقای امجدی بود و آقای امجدی من پیشش حافظ میخوندم تو زندان. بله. مجاهد نه در ارتباط با به اتهام جاسوسی برای امریکا دستگیر شده بودن. و به من همیشه بله خودشونن. بله ایشون به من میگفتن ایرج تو بیا دست از این بازیات بردار. به من میگفت، میخندید، میگفت خیلی معده‌اش درد میکرد و بعد زیر فشار بود، زیر حکم اعدام بود. بعد میرفت از صبح تا بعد از ظهر کار میکرد توی کارگاه زندان، لباس میدوختن، بعد شلوار میدوختن. بعد من تنها تو اون بند بودم. یه نفر دیگه هم بود مثل من که کار نمیکرد، اسمش آقای عمویی بود که هنوز زنده است، توده‌ای بود. یه 2-3 نفر دیگه هم بودن. بعد ایشون شب که میومد خسته، ولی خیلی به حافظ علاقه داشت، برای همین بر من کلاس میذاشت و یه نفر دیگه. و اون همیشه به من میگفت ایرج بیا حافظ، بیا من کلید حافظ رو به تو میدم، دست از این بازیات بردار، بیا برو حافظ کار کن. حافظ خون شو. نه حافظ خون نمیگفت باشه، چون اون کسی دیگه هم که با من میومد میگفت این چیزی نمیشه. خب حالا اون منو برده بود برای اینکه پدرش با آقای امجدی دوست بود. یه روز اومد به من گفتش که ایرج این میبینی که راه میره؟ گفتش که خیلی حافظ میدونه. گفتم جدی؟ گفت آره. گفت میبریم پیشش حافظ یاد بگیریم. گفتم چرا که نه. ما رفتیم. بعد ایشون بعد اینکه خب میدید هم که من چجوری به حافظ نگاه میکنم، بعد درس ایشون رو چجوری فرا میگیرم، میگفت اون اسمش محمود بود، میگم محمودی چی نمیشه ایرج، تو بیا من کلید حافظ رو به تو میدم، تو بیا برو دنبال حافظ کار کن. و من پیش ایشون یه دور حافظ رو کار کردم و کلید حافظ رو ایشون به من داد. ولی 36-7 سال گذشته رو من با حافظ سر کردم. کتاب من تقریبا الان رفته تو 9 سال که دارم روش کار میکنم. منتهای مطلب خب این وسط به کارهای مختلف میخوره، مشکلات مختلف پیش میاد، ولی خب در همه حال از این کار هم کناره نگرفتم. اینم کار کردم، حالا یواش یواش میخوام دیگه جمع جورش کنم بلکه بعداً چاپش کنم. یه رگ شیرازی دارید پس؟ این بیت مورد علاقتون به نظرتون شاهکار حافظ اگه بخواین توی بیتش توصیف کنین اون بیت چیه؟ بخونید. نه تو هر لحظه یک چیزی از حافظ. خب حالا هوای این روزا کدوم بیتشه؟ هر کدومش یه لحظه گیرایی داره، نمیشه گفت. میدونی خیلی که میگه این شعر حافظ
یه روزی، حالا بذار یکی بهت بگم، یه روزی شاید به این روزا بخوره. من همراه با آقای داریوش آشوری و خانم شهلا شفیق، ایشون آمده بودن دیدار شاهزاده رضا پهلوی در پاریس. آره میدونم. بودید؟ بله من اونجا بودم و بعد خب داریوش آشوری ایشون روی حافظ کار کردن. وقتی که از اتاق اومدن بیرون، من همینجور وایساده بودم، خانم شفیق داشتن با شاهزاده صحبت میکردن بیرون بعد از دیدار و من و داریوش با هم وایساده بودیم، داریوش آشوری. ایشون گفتن که برگشت من گفت ایرج، گفت چقدر آدم فهیمیه و چقدر زود مسائل رو میگیره و چقدر فهیم و دانش. من بهش خندیدم به داریوش، چون میدونستم حافظ کار کرده و برگشتم بهش گفتم داریوش جان. گفت چیه؟ گفتم هر کس که دید روی تو، اون برگشت من گفت بوسید چشم من، چون این مال حافظ دید. گفتم یعنی هر کس که دید روی شاهزاده بوسید چشم من. چرا؟ برای اینکه من اون رو انتخاب کردم. متوجهی؟ یه هر کس که دید روی تو بوسید چشم من. گفت بابا تو چه چشی داری که اینو دیدی و چقدر چشت زیبایی و در واقع زیبا شناس بود یا زیبایی شناس بود که یا این حسن رو تشخیص داد، میدونید؟ و به همین دلیل میگه همه بیان چش منو میبوسن، میگم تو چه چشی داری، ولی باطن امر اینه که به خاطر اوه. اوکی. این چون داشته باشه هر کس که دید روی تو بوسید چشم من. یه بیتی داره، من بابام خیلی عاشق حافظه، همیشه تو خونه را میرفت میگفت یار دارد سر صید دل حافظ یاران، شاه بازی به شکار مگسی می آید. به به حافظ چه می من اون قسمت شاه بازی به شکار مگسی می آید میرفت توی حس. آره حافظ شیرازی شیراز رفتید؟ حتما. نه نرفتید، پس بعد یه سر بزنین بعد از آزادی ایران. نه من شیراز نتونستم برم، خیلی هم دوست دارم. داره تهرانی اصیلی؟ تهرانی هم. بله لهجه‌تون خیلی تهرانی قشنگ معلومه. بله. تهران بزرگ شدم دیگه. چی؟ تهران بزرگ شدم. معلومه تهرانی. بله پدر و مادرم تهرانی نبودن ولی من تهرانی هم. کجایی بودن؟ مادرم نطنز، پدرم بادرود، نزدیک نطنز. اوکی. بعد یه سال دیگه هم داشتم، این سال از آقای نصیری هم پرسیدم، بعد آقا بهزاد گفتن نرین از آقای مصداقی هم بپرسی و چون من مثل خودتونم میپرسم. حالا فردا روزی اگر ایران که آزاد میشه و ما اون روز رو خواهیم دید، بعد من قراره برم یک شرابخانه، به قول دوستان افغانی که به کافی شاپ میگن چای خانه، من میگم شرابخانه، میخوام بزنم نزدیک آرامگاه حافظ دیگه، پس میان اونجا یه شرابی با هم میزنیم دیگه. حتما، چرا که نه، من که محدودیت آقای نصیری رو ندارم که. البته آقای نصیری هم خیلی قشنگ پیچوندن مسئله رو، خیلی قشنگ پیچوندنی نیستم. حالا یه موقع بگم ولی من که مشکلی ندارم با شراب و میخورینم هفته یه بار اوکیژنال. نه من بگم بدون، من تا حالا تنهایی شراب مشروب نخوردم. اوکی. هر موقع خوردم با دوستان رفقا بودم. تا حالا چند بار اتفاق افتاده تو هواپیما خوردم. بی‌ترسید؟ نه حالا میگم خدمتتون، من پسرم فکر میکنم 4-5 سالش بود. سیاوش اسمش؟ آره 4 سالش بود، فکر کنم 4 سالش بود. یه جایی ما رفته بودیم، آقا اینا هی اصرار میکردن ما نوشابه بخوریم. بعد من گفتم من نمیخورم و اینا. اونا فکر کردن من تعارف میکنم. سیاوش برگشت گفت نه بابام نوشابه نمیخوره، فقط مکدونالد میخوره. گفتن که چرا مکدونالد میخوره؟ ببین حواسش بود. گفت برای که اونجا توشه. تو منوه میخوره. دست بده.
توی هواپیما هم چون می آوردن چی اسمش شراب می آوردن چون توش بود میخوردم وگرنه نمیخورید. نه تنهایی نمیخورم. اوکی، حالا بیاین شیراز با هم میخوریم. من که گفتم اینجاشم با هم میخوریم. من اینجا میرم مهمونی یا جایی میرم ولی که همیشه خیلی محدود میخورم. من همه کارم اینجوریه. ورزش هم میکنید؟ خلافتون سبکه پس. نه ورزش الان که نمی کنم ولی پیاده روی میکنم. خوبه همونم. مثلا روزی 15 کیلومتر راه میرم. همون بخاطر همین حواستون جمع و اینا. من توی راه رفتن می نویسم. تو ذهن. بله این یک تو زندان دارم. از توی انفرادی دارم و به همین دلیل همه اون چی که میخوام روش فکر کنم رو تو راه رفتنم می نویسم تو ذهنم. بعد وقتی که میشینم سر کار رو اون مسئله قبلا فکر کردم، کار کردم، برای همین پیادهش میکنم. الهام میگیرید موقع راه رفتن، میاد ایده ها تو ذهنتون. خب حالا قبل از اینکه اینو ببندیم یه در مورد مسئله روزم همین ترامپ هم یه صحبتی کنیم، چون من یه استوری گذاشتم خیلی مخالفت شد. من الان خیلی منتقد ترامپ شدم، فکر میکنم که یکم این بازیایی که داره میکنه یه مقدار نارسایی داره، خیلی داره اعتماد به نفس رژیم رو بالا میبره. تو 48 ساعت وقتی قبل میگی مثلا پروژه آزادی رو میخوام چیز کنم، نه بعد 48 ساعت بعد بگی خب کنسل شد. خب نه، یا بگو اعتماد به نفس طرف مقابل میره بالا. شما فکر میکنید اینا میگن نه استراتژیش و اینا؟ من فکر نمیکنم. شما چی فکر میکنید؟ ببینید در این که بذار من دو تا موضوع رو بگم. در این که من موافقم که این نوع در واقع سیاست هایی که ترامپ داره و اساسا مذاکره با رژیم غلطه و این نوع سیاست هایی که داره غلطه. من از ابتدا هم راجبش صحبت کردم و توضیح هم دادم که بعد از کشته شدن خامنه‌ای سیاستی که ترامپ اتخاذ کرد سیاست درستی نبود. کما اینکه پایان جنگ یا برقراری آتش بس در دور اول بین اسرائیل و رژیم رو من غلط میدونستم، همون موقع هم گفتم. و حتی اینکه ترامپ فشار آورد که خامنه‌ای رو همون دور اول، بازم این اشتباه ترامپ میدونستم. اما این نکته رو بگم بهتون، ترامپ هیچ رئیس جمهوری در 50 سال گذشته در تاریخ آمریکا نیامده که به اندازه ترامپ به ما خدمت کرده باشه و ترامپ و مواضع ترامپ و اقدامات ترامپ به نفع ما بوده و ضرباتی که ترامپ به رژیم وارد کرده هیچ رئیس جمهور دیگه ای نکرده. به همین دلیل امروز ترامپ به اندازه کافی دشمن داره و علیه ترامپ تمام دشمنان، من تو ایران رو دارم میگم، اصلا من کاری به اروپا و آمریکا و غرب و اینها ندارم، دارم خودمون رو میگم. به اندازه کافی دشمنان بسیج شدن. ما نبایستی نقش مخالف ترامپ رو بازی کنیم یا علیه ترامپ موضع گیری کنیم. ما میتونیم نقد خودمون رو داشته باشیم، نقد میکنیم، نه مخالفت که نه، منم با تو موافقم. ببینید به عنوان یک ایرانی، اما همین حالا هم درست دوباری که جنگ شد درست وسط مذاکره بود و همون موقعی بود که پیشنهاد میدادن، پیغام پسخام میدادن و اینها. بنابراین در حال حاضر من خب منتقدم، میگم چرا شاهزاده رضا پهلوی رو رسما مورد حمایت قرار نمیدید. خب این نقد منه. از اون طرف این خواسته و آرزوی منه، ولی باید بدونیم که ترامپ رئیس جمهور ما نیست. ترامپ رئیس جمهور آمریکاست و بر اساس منافع آمریکا حرکت میکنه و بر اساس منافع رای دهنده هاش، نه بر اساس منافع ما. اینه که من خودم شخصا فکر میکنم که اون چه این روزها داره مطرح میشه باید بدونیم که کارکردهای مختلف داره
یکیش مسئله اقتصاده، یکیش مسئله خب ترامپ فقط که به ما وصل نیست، به شرکت‌های نفتی وصله، به بازار سهام و بورس وصله و میدترم داره. همه اینا هست و بایستی به این مسائل توجه بکنه. شما میبینید همین موضوعگیری که کرده چقدر قیمت نفت اومده پایین، چقدر بازار سهام رفته بالا. خب اینا میتونه لحظه‌ای به نفعشون تموم بشه و بعد در پس ماجرا خط خودشونو برن یا کار خودشونو برن، آمادگی خودشونو داشته باشن و حتی ضربات خودشون رو وارد کنن. دنیای سیاست باید بدونید سیاست خیلی پیچیده است. ظاهرش ساده است ولی خیلی پیچیده است. ببینید یادتون باشه میگن سیاست پدر مادر نداره. میدونی چرا نداره؟ برای اینکه فیزیک و شیمی ساده است، ریاضی ساده است، 2 تا 4 تا. خب یاد بگیری همیشه 2 تا 4 تاست. ولی سیاست اینجوری نیست. سیاست بعضی موقع 3 تاست، بعضی موقع 5 تا، بعضی موقع هم 4 تا. به همین دلیله که ظاهرا همه فکر میکنن میتونن راجع به سیاست نظر قطعی بدن یا اینکه میتونن راجبش حرف بزنن. شما راجب فیزیک اتمی نمیتونین کارو بکنی. خب برای که یه مقدماتی میخواد که بهش مسلط نیستی. ولی سیاست نه، همه اون فکر میکنه ما میگیم دیگه کار نداره. بعدم یه موقع هم میگی درست حساب در بیاد. شما هیچ موقع 1000 سال دیگه هم بری نمیتونی یه دونه مسئله ریاضی رو شانسی حل کنی. معادله مثلا فلان رو بتونی حل کنی، نمیتونی که. خب به همین دلیل برات خیلی سخت میاد. اما سیاست نه، مثل مسابقه فوتبال میمونه، به هیچی هم نمیدونی. خب دیدید که تو جام جهانی الان رسم شده یه گربه میگن آقا گربه کدوم ور میره یا نمیدونم 8 با کدوم ور میره، نتیجه ها رو پیش بینی میکنه. یا اونی نتیجه هم گربه و 8 با درست پیش بینی کرده که مثلا فلان مفسر فوتبال یا متخصص فوتبال درست پیش بینی نکرده. خب ببینید ولی کن این کسی نمیاد بگه اون 8 با یا مثلا اون گربه مفسر فوتباله. تو سیاست هم همینه. شما میتونی حدس بزنی بعد یهو حدسم درست از آب در میاد، بعد دفعه بعد اینقدر اعتماد به نفس پیدا می‌کنی فکر می‌کنی خیلی میدونی، در حالی که اینجوری نیست. و سیاست پیچیده است و بعد بایستی میون خطا رو خوند و بعد اینکه تو هر لحظه چی کار کنی، در ارتباط با نیروهای دیگه چی کار کنی. اینا چیزایی است که بالاخره فرق بین من سیاستمدار با کیسینجر هست. و یه همچنان یه آدمی مثل کیسینجر وقتی که هست من باید ازش یاد بگیرم. من نمیتونم به کیسینجر چیزی رو یاد بدم. میدونید؟ یعنی حالا شما میتونید با نظرش مخالف باشی ولی باید ازش یاد بگیری. اینه که در مجموع من فکر میکنم که ترامپ تا اینجا خوب اومده، هرچند مطلوب من نیست هیچ چیزی، میدونید؟ و من در دنیای واقعی زندگی میکنم نه در رویاها. اینو ما باید متوجه بشیم که یه دنیای واقعی وجود داره خارج از ذهن ما، یه دنیای از آرزوها و آمال ما که تو مغز ماست، تو ذهن ماست یا تو دل ماست. اینا با هم خیلی فرق میکنه. خب من دیگه اینو کم کم میبندم، نمیخوام خیلی طولانی بشه که ببینن. فقط میخوام ازتون تشکر کنم که با من صحبت کردید. معمولا ما دخترها سخته کار کردن. نه واقعا خیلی ساده است. نمیان. بهتون یه چیزی بگم، یه چیز جالب. 2 نفری که به من این فرصت رو دادن شما بودید و آقای نصیری، ولی آقایون جوانتر توی اپوزیسیون نسبت به خانوما بسته ترن. خیلی جالبه. یعنی اونا که جوانترن باید اوپن تر باشن، بازتر باشن، راحت تر باشن، ولی شماها بهتر از اونایید. نه حالا من چیزی بگم، من اساساً رو به بیرون بازم. خب شما که آره شما حالا من یکی اینو بگم، حالا یه چیز دیگه بگم. و بعدم من اتفاقاً با کسایی که سن کمتری دارن خب خیلی راحت ترم یا خیلی مایل ترم، مشتاقم که با اونا گفته بکنم. حالا چرا؟ چون
ببینید شما از طریق گفتگو با اونا میتونی مخاطب اونا رو داشته باشی. خب ببینید اونایی که الان جوونن یا اونایی که الان توی فضای رسانه‌ای هستن به هر شکلش، خب ببینید اونا خیلی فرق میکنن با کسانی که همسن منن یا یه نسل قبل از منن، خب بزرگترن. من فکر میکنم که اگه بخوایم موفق باشیم خب بایستی نسل جوان‌تر رو بگیریم. چرا؟ چون نسل جوانه که تعیین کننده است، چون نسل جوانه که تغییر میده. شما هیچ اندیشمند مهمی رو در دنیا پیدا نمی کنید که تحولی ایجاد کرده باشه و این در سنین بالا این کارو کرده باشه. اصلا اینجوری نیست. میدونید حتی تمام انقلابیون در سنین جوونی هست، در سنین بالا نیستن. مهم نیست کدوم در واقع کشورها، کلی عرض میکنن، همه در سنین جوانی شروع میکنن. و سنین نمیدونم میان سالی و پیری دیگه فایده ای نداره که. الان من نه فقط ایران بلکه شما برید کوبا رو ببینید، کوبا نه برید فلسطین رو ببینید، کجا رو میخواید؟ هر جایی که شما ببینید، نه اصلا خود اسرائیلیا رو ببینید. این اسرائیلیایی که شما میبینید اون موقعی که مثلا 80 سال پیش خب مبارزه میکردن برای تشکیل دولت یهود، اونا سن سالی نداشتن که. ملاحظه میکنید؟ و همشون، یعنی همه جا کسانی که تغییر میخوان ایجاد کنن جوانن. و من هیچ موقع مصاحبت با جوانها رو از دست نمیدم، چون فکر میکنم که اونا کارسازترن. اینم از زرنگیمه. زرنگ شما خیلی زبلید. شما هم خیلی زرنگید، هم دوربین دوستتون داره. هر کسی رو، بعضیا شاید اطلاعاتشون خوب باشه و همه چیز، ولی جلوی دوربین این کاره نیستن. شما مثل خودم دوربین دوستتون داره، حله. آره. و این که جناب مصداقی هم جوان بودن و همین که اصلا مشارکت حد اکثری، یعنی هر کمپین در اپوزیسیون باید به دنبال به حد اکثر رسوندن مشارکت کنندگان باشه، نه اینکه فضاش بسته باشه. نه کاملا درسته، من که با این مسئله کاملا موافقم. آره اینم خواستم اضافه کنم. من که رو به بیرون بازم، میدونید. و یه چیزی هم بگم، من تا حالا نشده به کسی بگم چه سوالی میخوای ازم بکنی. آره فهمیدم. ببینید من یه موقعی دیدی بعضیا که یه سوال ازشون میکنی میگه چرا داری بازجویی میکنی؟ بابا یارو داره سوال میکنه دیگه. تو راجع به شیر از نمیدونم شیر مرغ تا جون آدمیزاد، از نمیدونم تا نفس آهو، تو راجبش اظهار نظر میکنی، بعد اون موقع یه دونه از سوال میکنن میگه چرا بازجویی میکنی؟ بازجویی یعنی چی؟ پس بازجویی پس ندادی. خب شما باید دموکراسی رو بلدید. یکم ما باید روی این زمینه کار کنیم. من وقتی تو فضای مجاز، تو فضای عمومی هستم، یه فعال اجتماعی هستم، باید این انتظار داشته باشم که دیگران ممکنه هر سوالی از من بکنن. آفرین. بعدم نه این سوال خصوصیه یعنی چی؟ شما تو عرصه اجتماعی هستی، سوال خصوصی نداری؟ اگر بله یه نفری توی بیرون، شما داری تو خیابون راه میره، یکی بیاد بگه مثلا شما، یا مثلا چه میدونم یه سوال خصوصی ازتون بکنه، خب شما چه ربطی داره؟ چه سوال خصوصی میکنی؟ خب اینو میتونی به هر کی بگی، من نمیتونم بگم. نه شما نمیتونی. من فعال اجتماعی ام، شما راجع به هر چی من سوال بکنی مجبورم به جواب بدم. اینکه چرا سوال کردی، چرا به من نگفتی، چرا اینجوری سوال کردی، چرا نمیدونم پیچش دادی، خب این اصلا معنی نداره. من چون هیچ موقع پاسخم از رو نیست، من تا حالا تو عمرم نشده جایی سخنرانی کرده باشم از برگه کرده باشم، تو هیچ شرایطی نبوده، همیشه حافظم میکنم.
خب تو مونیخ یکی از معدود کسایی بودین که همینجوری سخنرانی کردید. مونیخ یک. بله. من ببینید چرا، برای اینکه من هر موقع میخوام یه جایی هم صحبت کنم اول نگاه میکنم ببینم بقیه چی گفتن که شبیه اونا نگم. مردم خسته میشن آخه. میدونید من یه روز رفتم پارلمان اروپا راجع به اینکه رژیم تو لیست تروریستی بذارن، بعد بماند که این فرقه رجوی رفته بود گفته بود عضو سپاه پاسداران اومده امروز تو پارلمان اروپا. بکنید به نماینده‌ها چقدر اینا بی‌شرم و حیا. حالا کاری به اون ندارم. من نشسته بودم بقیه همه صحبت کردن. خب بخواید سپاه رو بذارید تو لیست تروریستی، خب هر کی بیاد یه چی میگه دیگه خیلی که همه از قبل نوشتن. بعد اصلا من دیگه خودم خسته شده بودم چون همه عین هم میگفتن، حالا یه خورده عقب یه خورده جلو، این پاراگراف اولش بود اون پاراگراف دومش بود، همه عین هم دیگه. اصلا خود من خسته شده بودم. خب منم یه چیزی تو ذهنم داشتم دیگه، برم اونجا اینو بگم. من رفتم اونجا بلا فاصله عوض کردم، بلا فاصله. اصلا یه چیز دیگه ای که برای جمع تازگی داشته باشه، این نباشه که همون حرفای قبلی رو تکرار کنه. برای من چون از رو نوشته حرف نمیزنم، همین آمادگی دارم که هر سوالی از هم بکنم راجع به هر چی، برام فرق نمیکنه. وای ندونم که خارج از دانشم باشه میگم آقا من در این زمینه تخصصی ندارم، وارد نیستم، فقط به این دلیل جواب نمیدم که چون من صلاحیت ندارم راجع به این جواب بدم. بقیه دیگه هر چی میخواد باشه برای من فرق نمیکنه. میدونم شما گرایشاتون یکم که نکنید کلا لیبرال هستید، یکم رو به چپ هستید ولی چپ ملی گرا هستید. اونم یه چیز کامبینیشن عجیب غریبیه ولی هست دیگه. میدونم ولی دمتون هم گرم، مرسی که اومدید با من صحبت کردید. من حالا اینا رو تیکه تیکه میکنم میذارم اینستاگرام که همه ببینن، یوتیوب هم میذارم و حالا دیگه ولتون نمیکنم، یه هر از گاهی پیدا میشه. آره خیلی ممنون از شما، همچنین از همه کسایی که بعدا این برنامه رو میبینن. آره و خیلی هم مصاحبه راحتی بود، منم آماده نبودم، سوالا آماده نبود، خیلی طبیعی و ارگانیک همه چیز اتفاق افتاد، خیلی راحت کار با شما. مرسی. مرسی، خوشحال شدم. جناب مصداقی واسه من اینو استاپ کنم.